بابا جان، اونقدری وجودش رو میخوام که مهوش خانوم هر بارم بخواد جلوی پام کوه بذاره میشکافمش. دانیال در حالی که ظرفای کثیف رو به محبوبه میداد گفت: بابا جان، یادت نره 100 سال اول عمرش مجنون بوده، کوه میشکافته. محبوبه با اخم گفت: دانیال، اون فرهاد بود، چرا تاریخ رو تغییر میدی؟ صدای خنده های ما تو خونه پیچید. هممون اون شب یه جورایی شاد بودیم و یه جورایی هم ناراحت. من از شوق انگشتر توی دستم ساعتها بیدار بودم. خوابم نمی برد. آروم به طرف اتاق مامان همیرا رفتم. در و نیمه باز کردم. آروم خوابیده بود. دلم میخواست بیدار بود و برام میگفت از سرگذشتش. آتش داشتم بقیه اونو بشنوم. 2 روز بعد برگه های آزمایش ما آماده بود. مرخصی گرفتم و وحید اومد دنبالم. مامان رو به محبوبه گفت: تو هم باهاشون برو عزیزم. از اینکه تا اینجا رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. دوستای مهربونم، با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون میتونید اولین نفری باشید که از داستانهای جدید کانال خودتون با خبر میشید. و حالا ادامه داستان رو میشنویم. اما مامان همیرا با اخ گفت: زشته، بذار تنها برن. دنیا مادر، برو مراقب خودت هم باش. دانیال جلوی در پیش وحید بود. منم از خوشحالی ساعتها بود آماده توی اتاقم نشسته بودم. بیرون که رفتم دانیال خداحافظی کرد و گفت: میبینمت. جلو نشستم و وحید دستی به دانیال تکون داد و راهی شدیم. دستشو عقب برد و از روی صندلی عقب یه شاخه گل برام آورد و گفت: این با همیشگی فرق داره. گفتم: چه فرقی؟ گفت: اینو از حیاط چیدم. به مهوش خانوم گفتم برای عروست میبرم. خودش از خنده داشت میترکید. گل رو از شیشه بیرون انداختم و گفتم: یالاش فلفل ریخته بو کنم بمیرم یا اسید ریخته. وحید اخ کرد و گفت: اونقدر هم که فکر میکنی مهوش خانوم بد نیست، فقط یکم از من دلخور بود. گفتم: چون به زور آورده بودیش؟ وحید ادامه داد و گفت: دنیا ولش کن، مگه تو میخوای با اون زندگی کنی؟ گفتم: وحید جان، این چه حرفیه؟ اونا خانواده تو هن. مگه تو بعد از ازدواج قرار نیست پدر و مادر منو ببینی و باهاشون رفت و آمد کنی؟ با کلافگی گفت: دنیا، اول صبحی کاممونو تلخ نکن. راستی چقدر خوشگل شدی. خیلی خوب بلد بود حال دلمو عوض کنه. تا ظهر طول کشید و جوابامونو گرفتیم. هیچ مشکلی نداشتیم. به مامان خبر دادم و نهار رو با هم رفتیم بیرون. وحید کنارم روی تخت نشست و گفت: چقدر از اینجا خاطره دارم. اولین بار اینجا نهار خوردیم، یادته؟ گفتم: آره. ادامه داد: چقدر اون روز به هم خوش گذشت. باور نمی کردم کنارمی. انگشترمو توی انگشتم جابجا کرد و گفت: دوستش داری؟ نگاش کردم و گفتم: صاحبشو بیشتر. برگشتیم خونه. جلوی در خونه نگه داشت و گفت: پیاده نشو، میری دلم برات تنگ میشه. سرمو به صندلی تکیه دادم و گفتم: از من بیشتر دل تنگ میشه. لپشو کشیدم و گفتم: آخه اخلاقم که نداری، مادرتم که درست نیست. من عاشق چیه تو شدم آخه؟ وحید با اخم گفت: امروز گیر دادی به مامان منو. گفتم: اون گیر داده به من، تو خبر نداری. وحید گفت: امشب میام، تو چیزی نگو، به خاطر من صبوری کن، هرچند خانومیت برام ثابت شده. با پوزخندی گفتم: امشب شیداتم میاد. با تعجب گفت: شیدام کیه؟ گفتم: لیدا جون مامانتم هست. وحید پوفی کرد و گفت: دنیا دیگه تمومش کن. دنیا دیگه تمومش کن. یادم رفت بهت بگم بیا بریم هر چی لازمه برای امشب بخری. میدونم مامانم چیزی نمیاره. تو صورتش ناراحتی بود. دستشو فشردم و گفتم: من اگه مال دنیا برام مهم بود زن پسر دوست بابام میشدم که میلیاردرن. من عاشق و خسته تو هم. خودت یه چیزی بخر. سورپرایز شدن از سمت تو برام خیلی شیرین تره. چشمکی زدم و رفتم داخل. مامان دستنها با محبوبه از صبح داشتن میوه میشستن و تدارک شام رو میدیدن. قرار بود چند نفری از سمت اونا و عمه و عمو و دایی بزرگم و مادر بزرگ و پدر بزرگ من باشن.
تا به رسم چادر ببرن و کله قند بشکنن. بالای مبل 2 نفره رو با دانیال کلی بادکنک زدیم. داشتم رو میز شم میذاشتم که مامان همیرا صدام زد و گفت دنیا مادر بیا اینجا، گوشیت داره زنگ میخوره. یعنی کی بود؟ گوشیم رو زیر گوشم گذاشتم و گفتم جانم. صدای پر از ابهت و غرور آقا جون توی گوشی پیچید که میگفت جانت بی بلا. گفتم آخ من قربونت صدات بشم. سلام آقا جون. آقا جون گفت سلام عروس خانم. گفتم آقا جون هنوز راه نیفتادید؟ مگه قرار نبود بیاید؟ گفت نه دیگه، قرار شد شما بیاین. باغ رو ببینی کیف میکنی. راستی مبارکت باشه بابا جان. مامان همیرات کجاست؟ گفتم قهرین با هم آقا جون. قهر برا شما جووناست. 50 ساله رفته تو این قلب و بیرون نمیاد. اگه یه تار موت به اون کشیده باشه تا آخرین نفس آقا وحید دلباخته تو میمونه. گفتم آقا جون اذیتم نکن، چرا نیومدی؟ با همون لحن جدی گفت میدونی که نمیام. گفتم احساس میکنم یه دلیل خاصی هست که نمیاید. توجهی نکرد و گفت ای روزگار، دنیا رو چشم بستیم و باز کردیم، دیدیم نوه هامون یکی یکی دارن داماد و عروس میشن. مامان همیرا از دور اشاره کرد ناراحت نشم. بین اون دوتا چی گذشته بود نمیدونستم. خداحافظی کردم و با دلخوری گفتم مامان همیرا چی شده؟ مامان همیرا چیزی نگفت، ولی مشخص بود بین اونا اتفاقاتی افتاده. همه چیزو آماده کردیم. پیراهن گلبهی که مامان واسم خریده بود رو تنم کردم. به قدری بالا تنش جذب بود که با کلی خنده محبوب تونست اونو بالا بکشه. پایینش شیندار بلند بود و آستیناش حریر پفدار. عمه با دست گل اومد داخل و گفت عروس خانم رو ببین. عمه شادی خونه ما بود. نرسیده بدون آهنگ شروع کرد به رقصیدن و ما از خنده از حرکاتش روده بر شدیم. دختر و پسرش هم اومده بودن. مبینا دخترش خیلی مهربون بود و همیشه من از این که اونقدر مامان همیرا دوستش داشت حسادت میکردم. اخ کرده بودم و مبینا گفت حسادت نکن، همه میدونن که دانیال و دنیا واسه مامان همیرا یه چیز دیگن. عمو شکری از پشت سر گفت آخه پدر ما با پدر شهرام فرق داشته. همونه که مامان همیرا عاشق شهرامشه. عمو شکری شوخی کرد، ولی نگاه های مامان همیرا کاملا فرق کرد. یه جوری نگاش کرد. ته دل من چرا میلرزید؟ مگه میشد؟ مگه امکان داشت؟ ایاز خان پدر شهرام نباشه؟ این چی بود و از کجا بود که اومد تو سر من افتاد؟ سعی کردم این افکار رو دور بریزم. لیدا هم اومده بود. چقدرم شیک اومده بود. توی آشپزخونه مامان سفره انداخت و همه شام خوردیم. دانیال کیک خریده بود و روش پر بود از گلای رز سفید. مامان با تعجب گفت دانیال مگه طرف دختر کیک میخرن؟ اونا باید کیک بیارن مادر. دانیال گفت مامان بله برون ما که وحید برامون کیک فرستاد و یادت نیست؟ باید براش جبران کنم. حالا فکر کن من برادر عروس نیستم. موهامو دورم ریخته بودم و یه سنجاق سر توردار کنار سرم زده بودم. ساعت از 9 هم گذشته بود ولی خبری از اومدنشون نبود. دلشوره داشتم و ساعت همونطور جلو و جلوتر میرفت. دیگه انگار کسی استرس نداشت و همه چشم انتظار بودیم. عمه شادی برای همه شربت آورد و گفت الان میرسن، یه گلویی تازه کنین، قندمون افتاد. ولی انگار به هم الهام شده بود قراره نیان. گوشیمو برداشتم و به وحید پیام دادم کجایین. حتی پیغامم تحویل داده نشد. داشتم از دلشوره خفه می شدم. دانیال رفت حیاط و مطمئن بودم میخواد زنگ بزنه. پشت پنجره نگاش کردم. انگار نمیتونست شماره بگیره و کسی جواب نمیداد. به طرف ساختمون که چرخید نگاه‌های نگران منو دید. اونم نگران نگاهم میکرد. محبوبه کنارم ایستاد و گفت دنیا چرا نیومدن؟ مگه قرار نبود ساعت 9 اینجا باشن؟ با سر گفتم آره، میشه گوشیمو از روی مبل بیاری؟
تنم خیس عرق شده بود و دانیال مدام زنگ میزد و عصبی قطع میکرد. شماره وحیدو گرفتم. خیلی بو خورد تا قطع شد، ولی جوابی نداد. دلشوره تموم وجودمو در بر گرفته بود. همه نگران به هم نگاه میکردن. عمه شادی بلند شد و گفت: همون بهتر که دیر بیان. زن داداش، چاییت آماده است. یه سینی چای بیارم با شیرینی بخوریم. مامان به آشپزخونه اشاره کرد و گفت: سماور جوشیده، چایم دم کردم. الکی لبخند میزدم. برگشتم تو جام نشستم. بالای مبل 2 نفره بادکنک زده بودیم و روبرو میز گذاشته بودیم و قرار بود من و وحید دوتایی اونجا بشینیم. کلافه شدم و موهامو هی تکون میدادم. زنمو چای رو از توی سینی که دست عمه بود برداشت و گفت: 10 شد نیومدن. به دانیال بگین یه زنگ بزنن. اتفاقی نیفتاده باشه. بابا جواب داد: خدا نکنه. اونا هم مهمون دارن. تا بیان زمان میبره. پدر بزرگ و مادر بزرگ مادریم از اینکه توی جلسه اول نبودن همونطور اخ به ابرو گرفته بودن. حالا دیگه بدتر اخ کرده بودن. دایی بزرگم رو به مامان گفت: آبجی، اینا آدم حسابی هن؟ زنمو ابروشو بالا داد و گفت: بله حاج آقا، خیلی خانواده خوب و با آبرویی هستن. مگه براتون تعریف نکردن؟ اول اشتباهی اومدن خواستگاری لیدا. خدا رو شکر ما جواب منفی دادیم. با خنده حرفشو زد. ولی احساس کردم یه جورایی داشت طعنه میزد. یه چشمم به در بود و یه چشمم به ساعت. دیگه داشتم از نگرانی خفه می شدم. 11 شد و دانیال اومد داخل. نگاش نمی کردم. رو به مامان گفت: مامان، کیکو بردار، آب میشه. مامان مستحصل گفت: آخه کجا جاش بدم مادر؟ کیک به این بزرگی رو توی یخچال که نمیشه گذاشت. بابا رو به دانیال گفت: زنگ زدی به وحید چی گفت؟ دانیال نگام کرد. تو نگاهش ناراحتی بود و گفت: جواب نمیداد بابا. الانم خاموش کرده. چشمامو بستم. دستام میلرزید. پایین پیراهنمو با دست بالا گرفتم و با یه معذرت خواهی به طرف اتاقم رفتم. قلبم داشت از تو دهنم بیرون میومد. مدام شماره وحید رو میگرفتم و فقط میگفت خاموشه. ولی من نگرانش بودم. نکنه اتفاقی افتاده بود. نتونستم بشینم. برگشتم توی پذیرایی. خانواده مادرم آماده بودن تا برن و مامان اصرار میکرد شبو بمونن. ساعت نزدیک 12 بود. نفس زنان از عجله زیاد رو به دانیال گفتم: نکنه تصادف کرده داداش، یا اتفاقی افتاده. دانیال دستشو جلو آورد. میلرزیدم. بازومو گرفت و گفت: خدا نکنه. گفتم: برو جلو خونه‌شون. مطمئن شو که حال وحید خوبه. عمو شکری با ناراحتی گفت: عمو جان، آروم باش. اینا تکلیفشون با خودشون مشخص نیست. من موندم چرا برادر من به اونا دختر داده و جواب مثبت داده. با اخ به عمو نگاه کردم و گفتم: دانیال، میری یا من برم؟ دستام هنوز میلرزید. محبوبه محکم گرفتشون و گفت: باشه، آروم باش. دانیال راست میگه. برو یه سر، نکنه اتفاقی افتاده باشه. زنمو در حالی که چادرش رو روی سرش مینداخت گفت: والا زشته. الان میگن دارن التماسمون میکنن. بابا شهرام چیزی نمیگفت و نشسته بود. مادر بزرگ مادریم گفت: دختره عقلشو از دست داده. نیومدن یعنی نمیخوان، یعنی به هم زدن. دختر جان، دنیا، کم آبرو ببر، بشین سر جات. اما همونطور که انتظار داشتم مامان همیرا پشتم ایستاد و گفت: دانیال، برو یه سر بزن. منم دلنگرونم. دستشو فشردم و گفتم: کاش از شما 2 داشتم مامان همیرا. این حرفم بدجور برای مادر بزرگم سنگین اومد و بدون خداحافظی از در بیرون رفت. دانیال که رفت، خانواده مادرم هم رفتن. عمه شادی راهش یکم دور بود و قرار بود شب بمونن. زنمو اصرار میکرد برن اونجا، ولی قبول نکرد و گفتم اینجا راحتن. من مثل اسفند روی آتیش بودم. مبینا با نگرانی گفت: دنیا، تو رو خدا آروم بشین. داری سکته میکنی. حرف مبینا تموم که شد در باز شد و دانیال اومد داخل.
همه بهش خیره شدیم و گفت در زدم، باباش اومد جلو در. اول شوکه شد منو دید. منم گفتم نگران وحید بودم که گفت پسرم عذرخواهی کن و بگو این وصلت جور نشده. قسمت نبوده. وحیدم رفته باغ پیش آقا جواد دامادمون. مادر وحید کس دیگه ای رو میخواد و راضی نمیشه بیان. وحیدم نتونسته تنها بیاد چون میدونه شما بهش تنهایی دختر نمیدین. بعدشم مادر وحید اومد. مهوش خانوم اومد جلو در و با لبخند گفت برو به خواهرت بگو دور پسر من خط قرمز بکشه. دانیال انگار از سپاه دشمن اونطور شکست خورده بود که نمیتونست حتی بشینه. از خجالت نمیتونستم سرمو بلند کنم و برگشتم توی اتاق. لباس تو تنمو با هرش سر آوردم جوری که سیپش پاره شد. داشتم خفه میشدم. وحید با من چه کار کرده بود؟ آبروم رفته بود. چطور جلوی بقیه سر بلند میکردم؟ کاش میمردم. اولین باری بود که از خدا طلب مرگ میکردم. محبوبه به در اتاق زد و گفت دنیا بیام داخل. نفس عمیقی کشیدم و گفتم محبوبه میخوام بخوابم. برق رو خاموش کردم و توی تاریکی اتاق بی صدا اشک ریختم. نفسم بالا نمی اومد. مدام گریه می کردم. این از کجا به سر من اومده بود؟ بین اشکام انگاری غرق شده بودم. صدای مامان همیرا بود که گفت در رو باز کن. منم دنیا جانم. دلم نیومد در رو باز نکنم. در رو آروم باز کردم. خونه تاریک بود و انگاری همه خواب بودن. یا شایدم خودشونو به خواب زده بودن. من باعث شدم پدر و مادرم خجالت بکشن. من باعث شدم دانیال سرفکنده باشه. مامان همیرا موهای پرپشت و سفیدشو بافته بود و روی شونش انداخته بود. موهاش تا کمرش بود. دستشو برام باز کرد و با آغوشش پناه بردم. کنارم روی تخت دراز کشید و همونطور که موهامو نوازش میکرد گفت قسمت هر چی باشه همون میشه. گریه نکن قشنگ مادر. گریه هات با ارزشتر از اون مادریه که به فکر خوشبختی پسرش نیست. اون اگه مادر عاقلی بود میفهمید پسرش با عشقش خوشبخته. خدا رحمتش کنه خانم بزرگ رو. بارها و بارها برای من جنگید. دنیا مادر بذار بقیه سرگذشتم و بهت بگم. تا کجا گفته بودم؟ آهان. ایاز خان دستش رو سرش گذاشت و همونطور که میخندید گفت وای خدای من، این چی آوردی مادر؟ تو این همه زبون و جسارت و از خونه پدرت جهاز آوردی؟ گفتم مهلت ندادن جهاز بیارم وگرنه 1 ماه قالی میبافتم. سر تا پامو نگاه کرد و گفت اسمت چی بود؟ بادی توی گلوم انداختم. نمیدونم چرا جلوش اینقدر دل و جرأت پیدا کرده بودم و گفتم اسمم همیراست. گفت همیرا؟ چه اسم خاصی؟ کی این اسم رود گذاشته؟ گفتم نمیدونم، در موردش نپرسیدم. شاید آقام گذاشته. 1 قدم جلو اومد و گفت ولی من میدونم اسممو کی برام انتخاب کرده. پدر بزرگم انتخاب کرده تا بتونم از پس مشکلات بر بیام. بتونم زبونای بلند و کوتاه کنم. چون از پس آدمای نترس دور و برم بر بیام. آروم گفتم ایاز خان داری منو تهدید به ترس میکنی؟ گفت نه اتفاقا دوست دارم بهت بال و پر پرواز بدم. این همه قدرتی که تو زبونت هست رو تحسین میکنم. اینجا زندگی کن. من ضمانت خوشبختی تو میکنم و تا روزی که نخوای در اتاق تو باز نمیکنم. از این که به زور کسی رو مجبور کنم به کاری بیزارم و امروز خودم این اشتباهو تکرار نمیکنم. دستش روی شونم گذاشت و نفس عمیقی کشید و گفت صبح گفتی خانم ایاز خان. کلمه قشنگی بود. حس قدرت گرفتم. لبخندی به روم زد و رفت. من وا رفتم. چقدر در مقابلش بودن انرژی میخواست. چقدر ازش خوشم اومد. اون با همه تصوراتم فرق داشت. لبخند رو لبام نشست و به حیات نگاه میکردم. خانم بزرگ نفس زنون اومد پیشم و گفت خوبی دخترم. به طرفش چرخیدم.
دستشو فشردم و کمک کردم روی آجرای اون گوشه بشینه. از بالا صفیه رو صدا زدم و گفتم برای خانم بزرگ آب بیار. خانم بزرگ عرق پیشونیشو پاک کرد و گفت چه کارت داشت؟ حرفی نزد. با لبخندی گفتم خانم بزرگ، ایاز خان اون قدرایی هم که همه میگن بد نیست. با تعجب ابروشو بالا برد و گفت مگه میتونه بد باشه؟ اون پسر منه. کنارش نشستم و گفتم خانم بزرگ، گفت هر وقت من بخوام میاد تو اتاقم. پشت دستش زد و گفت خدا مرگم بده، تو که نگفتی نیا. خجالت زده گفتم نه خانم بزرگ، من حرفی نزدم. که گفت امشب میفرستمش اتاق. اگه تا 9 ماه دیگه نوام بغلم نباشه، این شهره از خدا بی خبر همه جا رو پر میکنه که ایراد از پسر منه. خیلی سخت بود، اما تمام دل و جرأتم رو جمع کردم و گفتم خانم بزرگ ببخشید، اما مطمئنید ایراد از شهره است؟ خانم بزرگ که معلوم بود عصبانیه با اخ گفت پسرم حق داره. چه زبونی داری تو؟ امشب که بیاد اتاقت میفهمین که ایراد از کیه و کی سالمه. الله اکبر، هنوز هیچی نشده دارن پسرمو خواجه میکنن. صفیه بدو آب آورد. خانم بزرگ لیوان آب رو توی دستش ریخت و به صورتش پاشید و گفت بلند شو بریم پایین، اینجا مریض میشی. دنبالش رفتم پایین. خانم بزرگ دعوتم کرد توی اتاق خودش. یه اتاق بزرگ بود با کلی عتیقه. چه اتاق قشنگی بود. روی صندلیش کنار پنجره نشست و گفت عروس که شدم آوردنم تو اتاق پایین. اون موقع این بالا رو نساخته بودن. دم غروب بود. همون موقع عروس شدم. اما دامادای حالا دارن تاقچه بالا میذارن. از بس که شما دخترا کار نابلدین. یکم اشوه بیا، یکم دلبری کن، دامن کوتاه بپوش. به صفیه که با قلیون چاق شده وارد اتاق شده بود اشاره کرد و اونو براش گذاشت لب پنجره. همونطور که پاکی به قلیون میزد گفت مادر شوهر خدا نیامرز من به جای اینکه ما رو به هم نزدیک کنه منو به باد کتک میداد. نمیذاشت همون برم. حسادت میکرد وقتی ارباب شبا رو تا صبح توی اتاق من بود. توقع داشت پسرش شبا بره توی اتاق پیش اونا بخوابه. اگه خدا ایاز رو به هم نمیداد میخواستم براش زن بگیرن که پسر بیاره. آهی کشیدم و گفتم خانم بزرگ، دلم برای شوهر خانم میسوزه. اون چه گناهی داره؟ اگه من جای اون بودم الان هر روزم تاریک بود. خانم بزرگ گفت دخترم، تو خونه های اربابی اگه عروس ارباب 1 سال بچه نیاره سرش هوو میارن. من 8 سال صبوری کردم. نشد. خدا نخواست. مگه دست من بوده؟ خودتو هم حکایت همونه. اگه سر سال نزایی یکی دیگه میاد. دلم گرفته بود و گفتم منو پس بفرستین، یکی دیگه رو بگیرین. خانم بزرگ خندید و گفت مگه خاله بازی دختر؟ تو دیگه اسم ایاز خان روته. ناموس ایاز خانی. زنا تو این دنیا خیلی بهشون ستم میشه. ناخواسته زن میشن، ناخواسته مادر میشن. هی روزگار. به این فکر کن که پدر و مادرت زندگی راحتی دارن. خواهرات شوهرای خوب گیرشون میاد. برادرات خوشبخت میشن. اشک از گوشه چشمم چکید و گفتم خدا کنه اونا خوشبخت بشن. بعدم دستم رو روی دهنم گذاشتم و به خودم گفتم من از این ساعت به بعد لال میشم. خانم بزرگ یه انگشتر از دستش در آورد و گفت کادوی مادر شوهرمه. ازش راضی نیستم. حتی الان که مرده. برای تو باشه. نمیخوامش. نداشته باشمش بهتره. انگشتر رو از دستش گرفتم و تشکر میکردم که ایاز خان سرفه‌ای کرد. به پشت سرم نگاه کردم. توی چارچوب در تکیه کرده بود و گفت خلوت کردی مادر. خانم بزرگ گفت از این دختر خیلی خوشم میاد. وقتی دیدمش مهرش تو دلم افتاد. باهاش حرف میزنم سبک میشم. ایاز خانم گفت مشخصه که مهرش خیلی به دلتون نشسته. با گوشه چشمش نگاه هم میکرد و گفت
خانم بزرگ، شهره تو اتاقش نیست. کجا رفته؟ گفت کجا میره مادر؟ حتما حمومه. هر روز حموم رفتن عادتشه. ایاز خان جلو اومد. نمیدونم چرا وقتی نزدیکم میشد استرس میگرفتم. بلند شدم و خانم بزرگ اشاره کرد روی مبل بشینم. همین که نشستم ایاز خانم کنارم نشست. چوب قلیون رو از مادرش گرفت و همونطور که میکشید دودش رو به سمت من میداد. حواسم بهش بود. رو لباش لبخند بود. میگفتن عاشق شهره بوده. چه زود عاشقی رو با یه خم ابروی من فراموش کرده بود. صفیه برامون چای آورد. دستام میلرزید و به زور استکان رو برداشتم. ایاز خان 2 تا قند توی استکان انداخت و گفت چه خانوم جوونی داره ایاز خان. میدونستی ایاز خانت چند سالشه و زنش شدی؟ خانوم بزرگ بین حرفش پرید و گفت ایاز خان مادر چی میگی؟ ایاز خان چایش رو سر کشید و گفت صبح تو استبل دیدمش، خودش رو معرفی کرد. گفت خانوم ایاز خانم. الحق که خانومی بهش میاد. جسور و قدرتمند گفت. کیف کردم از اینکه اینجور با ابهت اسممو آورد. خانوم بزرگ خندید و گفت کیف کردن هم داره. انتخاب درست منه. نگاش کن مثل یه گل میمونه. صورت سفید، چشمای سیاه درشت. ساده و قشنگه مثل آفتاب. قد بلند و رعنا. ایاز خان آروم جوری که فقط من بشنوم گفت مثل آفتاب تنمو میسوزونه. یهو بلند شد و گفت شب برمیگردم. باید برم بیرون، کار دارم. آقام کجاست؟ پیداش نیست. خانوم بزرگ لباشو جمع کرد و گفت فدای تو بشم مادر. اون آقات خوابیده. پادشاهی که خوابیده و مملکتشو آب میبره و نمیفهمه همین آقای توه. اربابه، ولی ارباب خوابها. ایاز خان گفت جوونیش کار کرده برای همچین روزی که بخوابه. من میرم. داشت میرفت که گفتم ایاز. نمیدونم چرا زبونم نچرخید خان صداش بزنم. به طرفم چرخید. تو صورتش نگاه نمی کردم و گفتم کی اجازه میدید برم دیدن آقام و خونوادم؟ یه قدم به طرفم اومد. درست روبروم ایستاد. ضربان قلبم شدت گرفته بود. از اون طرز نگاهش میترسیدم. کاش ایاز خان صداش میزدم. نکنه ناراحت شده باشه و تنبیه هم کنه. آروم جرأت کردم، سرمو بالا گرفتم و توی صورتش نگاه کردم. یه لحظه پشتم لرزید. ابروی پهنش رو بالا داد و گفت اونا باید بیان دیدن خانم ایاز خان. فراموش نکن. هر کسی نمیتونه خانم من باشه. از 2 سالگی ایاز خانم. کلمه خان رو خیلی محکم گفت. و ادامه داد هر وقت دوست دارن میتونن بیان. دیگه حرفی نزد و بیرون رفت. شونه هام آویز شد و فوتی کردم. خانم بزرگ شروع کرد به خندیدن و گفت دختر تو چه بلدی و من نمیدونستم. چطور بهش میگی ایاز؟ من که مادرشم نمیتونم بگم. بیا بگو ببینم اول صبحی چی گفتی بهش؟ برای خانم بزرگ تعریف کردم. تا وقت نهار همونجا موندیم و سفره که انداختن رفتیم اتاق غذاخوری. شهره جلوتر از ما اومده بود. توی صورتش ناراحتی بود و آروم گفت سلام. خانم بزرگ روبروش روی بالشای بزرگی که روش میشستن نشست و گفت از صبح پیدات نیست شهره. که گفت بود و نبود من دیگه چه ارزشی داره؟ گفت برای ایاز خان که ارزش داره. خودتو جمع و جور کن. این رفتار شایسته تو نیست. زن باید قبول کنه که وقتی نتونست بچه بیاره نباید مخالف بچه دار شدن شوهرش بشه. اونم یه خان. شهره چیزی نگفت ولی اشک تو چشماشو من دیدم. کاش میتونستم دلداریش بدم. حتی برای شامم ایاز خان نیومد. همه رفتن و خوابیدن. دوباره تاریکی همه جا رو گرفت. دلم برای خونه آقام و علی پر میکشید. اگه علی بود امشب 2مین شب خوشبختی ما بود. از پشت پنجره به ماه نگاه میکردم. آسمون گاهی میبارید و گاهی آروم میشد. ابرا جلوی ستاره ها رو گرفته بودن. ایاز خان رو دیدم که اسبش رو تحویل داد و رفت سمت اتاق خودش. چقدر صورتش خسته به نظر می رسید. چقدر شخصیت متفاوتی داشت.
مغرور و پر از ادعا. اون همه غرور از نام و طایفه و اموالش بود. آهی کشیدم. لباسمو عوض کردم و لباس راحتی پوشیدم و رفتم توی رخت خوابم. احساس می‌کردم گاهی همه فراموش می‌کنن که من توی اون عمارتم. چون برعکس خانم بزرگ و شهره که خدمتکار بارها قبل از خواب میرفتن در اتاقشون تا ببینن چی لازم دارن، کسی حتی نیومد از من بپرسه چیزی لازم دارم یا نه. دلم گرفت و برای دل خودم گریه کردم. دومین شب بود و من هنوز دامادی نداشتم. بی دلیل دلم برای علی تنگ می شد. زودتر از همه بیدار می شدم. درست ساعت بیدار شدن خدمتکارا. منم اون همه سال مثل اونا تو خونه آقام کار می کردم و اون همه بچه رو من جمع و جور می کردم. 9 ماه حاملگی مادرم من زن خونه بودم. چقدر برام لباس چیده بودن توی کمد. یاد شب عیدایی کردم که از یه قوار پارچه مادرم برای هممون لباس می دوخت. سال بعدم لباسامونو به خواهرای کوچیکتر می دادیم. شوکت همیشه لباسای منو می پوشید. از من کوچیکتر بود ولی درشتر از من بود. از توی کمد پیراهن نارنجی رنگی نظرمو جلب کرد. آستیناش پفدار بود و کوتاه. تنم کردم و خودمو توی آینه نگاه کردم. کمرش تنگ بود و دامنش کلوش. لبخند روی لبام ماسید و به خودم گفتم محو این همه جمالات شدی. عشق علی رو به همین سادگی فراموش کردی به خاطر یک کمد لباس. اما کاری از دستم بر نمی اومد. من که نخواسته بودم اینجا بیام. نفس عمیقی کشیدم و شال بافتی رو دورم پیچیدم و رفتم بیرون. حتی دمپایی منو جفت نکرده بودن. جلوی همه اتاقا دمپایی جفت بود. خدمتکارا هم بین ما فرق میذاشتن. دمپایی رو پام کردم. رفتم توی حیاط عمارت. خمیر آماده کرده بودن و میخواستن نون بپزن. سطلای شیر دوشیده شده رو میبردن تا بجوشونن. وارد اتاق تنور شدم. دیواراش از کاهگل بود و معلوم بود اتاق خیلی قدیمیه. زنی که نون میپخت با دیدن من میخواست از جا بلند بشه که گفتم به کارت برس. نون رو میزد تو دیواره های تنور. کلفت و خمیر میپخت. انگار فقط میخواست نون بپزه و کیفیتش مهم نبود. کنارش نشستم. دستامو تو آر زدم و گفتم کنار برو و نگاه کن. چونه میزدم و تو تنور میذاشتم. نونایی که من میپختم خیلی فرق داشت با اونایی که اون میپخت. باورش نمیشد که به اون سرعت اون همه نون پختم. دستامو پیراهنمو تکون دادم و گفتم نون باید برشته باشه، نه اینطور خمیر. چپ چپ نگام کرد و من بیرون اومدم. از نگاهاش خندم گرفته بود. سینیای صبحانه رو به اتاق میبردن و میچیدن. یکی در میون به من سلام میدادن و از کنارم رد میشدن و پچ پچ میکردن. حق با خانم بزرگ بود. من دیگه برگشتی تو کارم نبود و برای همه عمر زن ایاز خان میموندم. نه اون زمانا طلاق وجود داشت و نه تو طایفه ما رسم بود. نه اینکه زن خان رو میشد طلاق بدن. سرنوشت شهره از من بدتر بود که جلوی چشماش شوهرش زن میگرفت. به خودم تلنگر زدم و گفتم نشد. تقدیر نذاشت با علی خوشبخت باشی، ولی اینجا رو میتونی برای خودت تبدیل به بهشت کنی و خوشبخت بشی. نگاه کن، این همه آدم دارن میدوئن برای یه صبحونه ارباب و خونوادش. اون ارباب قراره پدر بچه‌هات باشه. شاید نتونی عاشقش باشی، ولی میتونی خوشبخت باشی. بذار حداقل این دنیا از این به بعد برات خوب باشه. وارد اتاق شدم. سر و صدا بلند شده بود و مشخص بود همه بیدار شدن. خانم بزرگ جلوتر از همه اومد داخل. با دیدن من اول جا خورد و بعد خودش گفت سحرخیزی از عادت شما هاست. بهش صبح خیر گفتم. نگاه پسندیده‌ای به پیراهنم کرد و گفت چقدر بهت میاد. هر روز بدرخش مثل امروز. به آرومی گفت ایاز خان دیشب اومد اتاقت؟ خجالت کشیدم و گفتم نه خانم بزرگ. لباشو جمع کرد و گفت میاد، بالاخره میاد. شهره و ایاز خان با هم وارد شدن. نمیدونم چی میگفتن که هر دو میخندیدن. سلام کردم و دیگه جی کم در نمی اومد. صبحونه رو کامل کردن. خانم بزرگ به نونا نگاهی کرد و گفت چه نونایی پختن امروز؟ از ربابه بعیده.
هر روز کلی خمیر به خوردمون میداد. ایاز خان تکه این نون رو برداشت و گفت چه کیفیتی داره؟ عالیه. سکوت کردم تا صبحانه خوردن و تموم شد. بعد گفتم از اینم بهتر میشه باشه. خمیراشون درست نیست و نمیتونن خوب بپزن. اینا رو من به زحمت تونستم بپزم. انگاری از سر تنبلی خمیر کردن و درست انجام نمیدن. ایاز خان سرشو بالا گرفت و گفت تو پختی؟ به دستام نگاه کرد و دوباره گفت با همون دستای ظریف. لبخند زدم و گفتم ایاز خان این دستا ظریفن، اما تو خونه کارگری بزرگ شدن. اینجا خیلی ها از زیر کارشون فرار میکنن. شیر رو تو دیگه کوچیک میذارن بجوشه تا سر بره. خمیر رو کالچونه میگیرن. دوغ رو کرش رو نگرفته خالی میکنن. فقط تو 1 ساعت تونستم اونقدر نقص رو ببینم. خانم بزرگ با خوشحالی گفت خانومی و بزرگی به سن و سال نیست. درست یه نفر رو میخواستم که بتونه اینجا رو درست مدیریت کنه. ایاز خان برای مزارع و املاکه. ولی توی این عمارت همیشه اختلاف بوده. منم که دیگه سنی ازم گذشته. حوصله جر و بحث با این خدم و حشم رو ندارم. لبخند ایاز خان رو با لبخندم پاسخ دادم. دقیق به نونا نگاه کرد و گفت هم عطرش متفاوته هم طعمش. شهره هم حتی از نونا تعریف کرد و خانم بزرگ با نگاه محبت بارش گفت کدبانوی عزیزم. ایاز خان دوباره لقمه‌ای توی دهنش گذاشت و گفت خوبه، عالیه. خیلی دلم شاد شد. حس خوبی داشتم. ایاز خان بلند شد و گفت باید برم شهر. بعدم رو به صفیه که داشت سفره رو جمع می‌کرد گفت برو بگو ماشین رو بیارن جلوی در. صفیه چشم میگفت. مجمع رو روی سرش گذاشت و بیرون رفت. خانم بزرگ گفت شهر چه کار داری مادر؟ ایاز خان گفت خونه شهر خیلی وقت سر نزدم. یه چند تا کارم دارم، باید برم و برگردم. خانم بزرگ چشماش برق زد و گفت همیرا رو هم با خودت ببر. بذار ببینه چه خونه قشنگی تو شهر داریم. قرار بچه هاتون اونجا بمونن و برن مدرسه. شهره دلش میلرزید وقتی اسم بچه میومد. من اینو از حرکت دستاش و نگاهش میفهمیدم. پیراهنشو تکون داد و گفت ایاز خان میشه منم بیام؟ خانم بزرگ به جای ایاز خان جواب داد و گفت نه، تو امروز میتونی بری خونه پدرت. خیلی وقت بهشون سر نزدی. شهره مستحصل گفت خانم بزرگ فردا هم میتونم برم اونجا. که گفت رو حرف من حرف نزن. با چشخوره به شهره حالی کرد که بلند بشه و بره. شهره ناراحت از اتاق بیرون رفت و خانم بزرگ دوباره گفت پسرم همیرا رو هم میبری؟ نشد برید مشهد زیارت امام رضا. عوضش ببرش شهر. ایاز خان با گوشه چشم نگام کرد و گفت آماده شو. دیگه حرفی نزد و بیرون رفت. خانم بزرگ با عجله بلند شد و گفت برو لباس بردار. این بار حواست باشه. اونجا تنهاییم. اومدی باید به هم خبر خوش بدی یا؟ خانم بزرگ هیجان داشت و گفت اونجا رفتی بهونه بیار که جاد غریبه و شبو بخواب پیشش. مردا زود رام میشن. ببینم برگشتی میتونی خوش خبر باشی یا نه. منم برای شیرینی یه گوسفند میفرستم خونه آقات. اونا هم هنوز چشم به راهن. آخه توی روستای ما رسم بود دختر که عروس میشد و خانواده‌شو از سالمیش رو سفید میکرد، خانواده داماد یه کادو برای تشکر و شیرینی میفرستادن خونه پدر عروس و بهشون میفهموندن دخترشون عروس شده. مادر عروسم یه مجمع حلوا و کاچی و تخم مرغ آپز و حالا اگه دستش پول بود یه کادو برای دخترش می آورد. مادرم میدونست هنوز اون اتفاق نیفتاده و فقط خدا میدونست چقدر دلنگران بود. صفیه رو فرستاد کنارم و تون تون آماده شدم و گفت برو ایاز خان تو اتاقشه. صداش بزن بگو آماده ای. اولین بار بود میرفتم سمت اتاق ایاز خان. وسط عمارت بود. یه اتاق که از بیرونم میشد قشنگیشو حس کرد.
در نیمه باز بود و سرک کشیدم، کسی داخل نبود. خواستم برگردم ولی کنجکاوی مانع شد. چه اتاق بزرگی بود، به اندازه تمام خونه ما بود. روی دیوار چقدر عکسای سیاه و سفید بود که اکثرشون متعلق به خود ایاز خان بودن. چند تایی هم از خان و گمونم پدر بزرگش بود که روی دیوار خودنمایی میکرد. تخت بزرگی گوشه اتاق بود و دورش پرده های حریر آویز بود. 2 کمد بزرگم کنار تختش گذاشته شده بود. یه عکس از شهره هم تو اتاق نبود. نمیدونم چرا ناخودآگاه دنبال عکس شهره بودم. روی یه میز بزرگ آینه بود و چند تا انگشتر. یکی یکی تو انگشتم کردم. واسم بزرگ بودن و فقط یکیش به انگشتم خورد. نگین بزرگ آبی رنگی داشت. محو تماشاش بودم که دستی رو کنار پهلوم حس کردم. ترسیدم و با سرعت چرخیدم. ایاز خان بود. داشت نگام میکرد. دستشو کنار پهلوم زده بود و به تنم لرزه انداخته بود. نتونستم حرفی بزنم و تو چشماش خیره موندم. اونم مکث کرده بود و نگام میکرد. انگشتاشو بین انگشتام گذاشت و من با تصور این که میخواد منو ببوسه آب دهنمو به زور قورت میدادم و استرس عجیبی داشتم. دستمو بالا آورد. به انگشترش اشاره کرد و گفت خوشت میاد ازش؟ تازه به خودم اومدم و گفتم آره خیلی قشنگه. ببخشید بدون اجازه شما برش داشتم. یه قدم رفتم عقب و گفتم اومدم بگم من آمادم. اگه بخواید میتونیم بریم. کنار کشید و گفت باشه میریم. قدم برداشتم و گفتم اتاقتون خیلی دلبازه. برعکس اتاقی که به من دادید که خیلی کم نوره و حتی خدمتکارا هم توی تمیز کردنش فرق میذارن. ابروشو بالا داد و گفت از اینجا خوشت میاد؟ با لبخندی گفتم میشه من اینجا بمونم وقتی برگشتیم؟ من منظورم خودم به تنهایی بود، ولی انگار اون طور دیگه‌ای برداشت کرد. دستشو جلو آورد و دور کمرم حلقه کرد. خیلی سبک منو جلو کشید و به سینه‌اش خوردم. صدای نفساش رو خوب میشیدم و نفسای داغش به صورتم میخورد. که گفت دوست داری پیش من باشی؟ رو تخت من بخوابی؟ تا حالا کسی اینجا جز خودم نخوابیده. تازه متوجه شدم که چی گفتم و اون چه برداشتی کرده. سری گفتم نه به خدا، من نمیخوام پیش شما بخوابم. من منظورم این بود اتاقمون رو عوض کنیم. دستشو محکم‌تر کرد و تو چشمام زل زد. قلبم داشت از جا کنده میشد. تو چشمام زل زده بود و منم بهش خیره بودم. لبخندی زد و گفت باشه اینجا برا تو. باورم نمیشد اونجا رو به من داده باشه. با خودم گفتم حتما داره سر به سرم میذاره. خندیدم و گفتم ایاز خان باورم نمیشه. همیشه فکر میکردم ارباب و خانزاده آدمای ظالمی هستن، ولی شما با همه فرق داری. گفت ارباب چیه؟ خانزاده کیه؟ مگه ما انسان نیستیم؟ لبخندش پررنگ‌تر شد و گفت پیش ماشین میبینمت. با خوشحالی دور خودم چرخیدم. خانم بزرگ تا پیش ماشین همراهیم کرد و گفت مراقب خودت باش. تو دختر عاقل و جسوری هستی. کاری کن مهرت به دل ایاز خان بیفته. عاشقی با ایاز خان خیلی قشنگه. اون مرد رویاهای هر دختریه. به قد و بالاش نگاه کن. شونه های پهن، قد بلند. اون ابهت توی صورتش. پسر منه. کیف میکنم وقتی نگاش میکنم. ایاز خان عقب نشست و رانندش پشت فرمون. گره رو سریمو محکم‌تر کردم و گفتم خانم بزرگ مراقب خودتون باشید. دستی به صورتم کشید. انگار سالها بود همو میشناختیم. هیچ وقت فکر نمی کردم زن ارباب اینقدر مهربون باشه. صفیه پشت سرمون یک کاسه آب ریخت و خانم بزرگ با لبخندش بدرقمون کرد. ایاز خان اونقدر جذبه داشت که راننده جرئت نمی کرد از تو آینه عقب و نگاه کنه. نزدیک در خروجی عمارت بودیم که بین درختای سر به فلک کشیده شهره رو دیدم که داره نگامون میکنه. درست هوون بود، ولی دلم به حالش میسوخت. اگه من جای اون بودم
حتما حالم بدتر از اون بود. ماشین میرفت و باید از نزدیکی خونه ما میگذشت. قلبم به تاپ تاپ افتاده بود و بخار روی شیشه ماشین رو مدام پاک میکردم تا بیرون رو ببینم. زنای روستا با شوق به ماشینمون نگاه میکردن و ما رو با انگشت نشون میدادن. چرخ عمو گاریچی رو دیدم. تموم تنم سوز شد. روی صندلی فرو رفتم. انگار هوا برای تنفسم نبود. بی دلیل دلم گرفت و دنبال علی گشتم. میدونستم کارم اشتباهه، ولی دست خودم نبود. دلم پی علی میگشت. نبود. بین زنا نمیشد پیداش کرد. وای اگر علی اومده بود و تا حالا فهمیده بود که من شوهر کردم چه حالی داشت. چرخیدم و به روبرو خیره شدم و دور شدنمون از روستا رو میدیدم. ایاز خان گفت عمو گاریچی اینجاست؟ برگشتیم، باید بگم بیاد امارت. با تعجب نگاش کردم و نگاه خیرمو که دید گفت همیشه قلم و کاغذ رو اون برام میاره. چقدر حرفه. ایاز خان منو نگران کرد. اگه علی میفهمید و میومد، اگه خودشو به دیوونگی میزد و میومد دنبالم، همینطور الکی بی آبرو میشدم. به بیرون خیره بودم و چشمم به خاطر تکونای ماشین سنگین شده بود. دومین بار بود سوار ماشین میشدم و نفهمیدم کی خوابم برده بود. یه دل سیر خوابیدم. چشممو که باز و بسته کردم با دیدن سقف ماشین تازه یادم اومد کجام. با سرعت بلند شدم. آخه روی پاهای ایاز خان خوابم برده بود. از خجالت گفتم خدا مرگم بده، روی پای شما خوابیدم. خندش گرفت از حرفای من و گفت خدا مرگت نده، حیف تو نیست بمیری، عمر طولانی باشه. رسیدیم خونه شهر، 2 ساعت بیشتره که خوابیدی. ماشین وارد یه حیاط شد. مردی بدو دنبال ماشین اومد و فریاد میزد ایاز خان اومده، با خانم کوچیکه. با اخ گفتم خانم کوچیک کیه؟ انگشت اشارش رو به شونم زد و گفت تویی دیگه. به خودم نگاه کردم و گفتم من که کوچیک نیستم. سری تکون داد و پیاده شد. همون مردی که بدو دنبال ماشین می اومد خم شد دستشو ببوسه که ایاز خان مانع شد و گفت چه خبر یوسف؟ یوسف مرد جوونی بود و مدام میخواست از داخل ماشین سرک بکشه و گفت سلامتی باشه ایاز خان، خوش اومدین، صفا آوردین، خانم هستن، خانم جدید. ایاز خان چپ چپ نگاش کرد و اون از ادامه دادن حرفش پشیمون شد. سرشو داخل آورد و گفت سلام خانم کوچیک. با اخ گفتم علیک سلام. خانم کوچیک چیه؟ من خانم ایاز خانم. یوسف وراندازم میکرد. چقدر هیز بود. زیر لب گفتم بی ادب. محکم در رو باز کردم که خورد بهش و از درد ناله کرد. ایاز خان ریز ریز خندید و رفت به طرف داخل. یوسف فاهاش رو مالید و گفت خانم دردم اومد. آروم گفتم به جهنم، چشماتو از کاسه در میارم، یه بار دیگه منو نگاه کنی. سرشو زیر انداخت و گفت ببخشید خانم، غلط کردم، من که منظوری نداشتم خانم کوچیک. با حرص نگاش کردم و گفتم خانم کوچیک چیه؟ به من بگو خانم ایاز خان. چند بار باید بگم؟ زیر لب گفت رو چشمم. هیچ وقت فکر نمی کردم اون مردک هیز یوسف بشه دست راست من، بشه کمک حالم. با اخ رفتم داخل خونه. چقدر با صفا بود. کرسی وسط اتاق بود. بدو زیرش زغال گذاشتن و روشن کردن. ایاز خان نشست و توی چشم هم زدن سینی نهار و میوه و خوراکی چیدن. رو سریمو در آورده بودم. اما چون سرد بود خواستم دوباره سر کنم که ایاز خان گفت بدون روسری بهتری. با هم حرف میزد ولی نگام نمی کرد. لبخند زدم. یه دونه سیب سرخ به طرفم گرفت و گفت یوسف رو خوب تونستی آدم کنی، مردک هیز. با جدیت گفتم هیز دیگه، زور زده تو چشمای من، فکر میکنه من زبون ندارم جوابشو بدم. سرشو به طرفم چرخوند و گفت بیا اینجا ببینم تو اون کلت چی میگذره دختر. دستشو به طرفم دراز کرده بود. یکم مکث کردم و آروم آروم جلو رفتم. لحاف کرسی رو بالا داد و گفت بیا زیرش گرم شو.
زیر لحاف پناه بردم و یوسف با یا الله وارد شد و گفت آقا جانم، قربون شکلت بشم. برنجاتونو دیروز آوردن. چیدم گوشه انبار که اگه بارون بزنه یه وقت نم نکشه. روش مشما بکش، فردا میفرستمشون امارت. من با اخم نگاش میکردم. نگاهش به هم خورد و آب دهنشو به وضوح قورت داد و گفت چشم آقا. داشت بیرون میرفت که ایاز خان گفت یوسف، این خانم رو میبینی؟ خانم ایاز خانه. تا اینجاست امر ایشونه. هر چیزی گفت میگید چشم. یوسف پاشو مالید و گفت رو تخ چشام جا دارن خانم. با لبخندی گفتم ممنونم. بیچاره چقدر اون روز از من حرف شنید. چقدر از اون خونه شهر خوشم اومد. خیلی با صفا بود. آدماش با اهالی امارت فرق داشتن. حتی غذاهاشون متفاوت بود. پاهام زیر کرسی جون گرفت. تکونشون میدادم که ناخواسته به پای ایاز خان خورد. نگاهشو به هم دوخت. گفتم ببخشید. منظوری نداشتم. غذا خوردیم و ایاز خان میخواست استراحت کنه. خیلی زود خوابش برد. لباسم کثیف شده بود و روغن غذا روش ریخته بود. نگاهی به ایاز خان کردم که خواب بود. نزدیک ساکم شدم و با کلی استرس پیراهنم و از تنم بیرون آوردم. پیراهن تمیزی تنم کردم و تو آینه‌ای که اتاق بود موهامو باز کردم و شونه کردم. میخواستم موهامو دوباره ببندم که از توی آینه متوجه چشمای باز دستام یخ کرده بود. یعنی اون موقع تعویض لباس منو دیده بود. به طرفش که چرخیدم چشماشو بست و خودشو به خواب زد. دست و پاهامو گم کردم و رفتم بیرون. درو بستم و پشتش نفس میزدم. انگار حس بدی بود که منو دیده بود. یه لحظه یاد شبی افتادم که با علی صبح کرده بودیم و برای زندگیمون رویا بافته بودیم. اشکام میریخت و نفسم بالا نمی اومد. با صدای یوسف که گفت خانم ایاز خان، چیزی لازم داری؟ به خودم اومدم. نگاش کردم و دلم براش سوخت. چقدر بد زده بودم به پاش. چرا یهو اونقدر بدجنس شده بودم؟ میخواستم تلافی کنم. به روش لبخندی زدم و گفتم چیزی نیست. فقط اگه میشه یه چای برام بیارین. خواست بره که برگشت و گفت از شما بعیده. امر کنید. هیچ وقت خواهش نکنید. بذارین مردم بدونن خانم ایاز خان تا چه اندازه اباحت داره. لبخند زدم و توی چشم به هم زدن برام چای آورد. ایاز خان چند ساعتی خوابید و من اتاقا رو نگاه کردم. داشتم به عکساشون توی تاقچه نگاه می‌کردم که صدای ایاز خان و یوسف از حیاط به گوشم خورد. پرده رو کنار زدم و داشتم با کسی حرف می‌زدن که تو دید من نبود. ایاز خان میگفت و میخندید و چیزی رو تو دستای اون نگاه می‌کرد. در اتاق باز شد و خانومی اومد داخل. با دیدنم جا خورد و گفت خانوم، چرا اینجایین؟ گفتم حوصله‌ام سر رفته بود. گفت ایاز خان گفتن با هم بریم تو شهر چرخی بزنیم. علی اومده. اون ما رو میبره، مغازه ها رو بلده تا شما خرید کنین. با شنیدن اسم علی تنم داغ شد. چقدر دلتنگ علی خودم بودم. رو بهش گفتم اسم شما چیه؟ آروم گفت کنیزتونم. نرگس هستم. گفتم انگاری هم سن و سال منی. آره. گفت 20 سالمه خانم. 2 بچه دارم. یوسف شوهر منه. گفتم اوه یوسف شوهرته؟ چقدر چشماش. حرفمو خوردم و پشیمون شدم از حرفی که میخواستم بزنم. اما نرگس متوجه حرفم شده بود و گفت نه خانم جان، هیچی تو دلش نیست. اونقدر مرد خوب و پاکیه، اونقدر دلنازکه. نذاشتم ادامه بده و گفتم باشه نرگس، خوشبخت باشین، بریم. نرگس گفت علی یه چای بخوره بعدش میریم. همونطور که پایین پیراهنم رو مرتب میکردم گفتم علی کیه؟ که گفت علی پسر عمو گاریچیه خانم.